شماره 4 در خدمت جناب آقای عیسی عباسی هستیم. بفرمایید، در خدمت شما هستیم. به نام خدا، من عرایزمو راجع به جمع‌بندی میکنم راجع به مهمترین موضوع و مسئله حوزه انتخابیه که من عرض کردم تعامل صنعت با محیط پیرامونی و توسعه گردشگری هست. تو بحث مسئولیت‌های اجتماعی گفتم اون چیزی که مهم هست موجودی حساب که مربوط به شورای راهبردی شرکت‌های مستقر در منطقه هستن، منطقه پارس جنوبی، و جاهایی که سرمایه گذاری کرده یا اون جایی که هزینه شده. و تو بحث گردشگری هم همین موضوع هست که ما راهکاری که داریم، اولا این که ما باید برای اینکه گردشگری رو توسعه بدیم باید منابع مالی داشته باشیم. این منابع مالی قرار از کجا تامین بشه؟ اولین چیزی که من گفتم از همین بخشی از مسئولیت‌های اجتماعی این شرکت‌ها و بحث عوارض آلایندگی که از شرکت‌ها گرفته میشه. اون عوارض آلایندگی هم الان متاسفانه به این شکل هست که به درصد جمعیت داره تقسیم بندی میشه. یعنی اگر یک شهرستان جمعیت کمتری داشته عوارض آلایندگی کمتری میگیره، در صورتی که این اشتباه هست. باید بر اساس ضریب نفوذپذیری تقسیم بشه. یعنی اگر یک منطقه‌ای فاصله زیادی داره با اون مناطق آلوده و اون از آسیب‌های زیست محیطی کمتر داره تأثیر میپذیره، خب باید مبلغ کمتری در واقع به اون شهر تخصیص داده بشه. و الان فکر کنم به صورت استانی توزیع میشه. یعنی حتی این مبلغ میاد توی حساب توی بوشهر و بعد حتی شهرستان مثل دشتستان هم از این عوارض آلایندگی سهم میبره و چون دشتستان جمعیتش هم بیشتره سهم بیشتری میبره و این باعث میشه که کودکان و بچگانی که توی عسلویه به دنیا میان سهمی از این منابع نداشته باشن یا زیرساختی اونجا به وجود نیاد. تو بحث گسترش گردشگری من توریسم درمانی رو مطرح میکنم که به دو جهت کمک کننده هست. هم دغدغه خیلی از مردم منطقه تأمین میشه به واسطه گسترش خدمات پزشکی. ما میتونیم از کادر درمان حرفه‌ایمون استفاده کنیم. خوشبختانه توی کشورهای منطقه ما از لحاظ کادر درمان سرآمد هستیم و از لحاظ تکنولوژی‌های پزشکی هم در سطح خوبی قرار داریم. میتونیم استفاده کنیم از این پتانسیل و از این خدمات، هم مردم منطقه استفاده کنن و هم درآمدزایی داشته باشیم و درآمد ارزی داشته باشیم. یعنی کشورهای حوزه خلیج فارس با توجه به اینکه نرخ نسبت به نرخ جهانی هم مثلا عملهای جراحی ما به مراتب پایین‌تره، حداقل 1/4 کشورهای منطقه هست، میتونیم این توریسم درمانی هم از این طریق گسترش بدیم.